خب ماما خدا نگهدار. کجا داری میری؟ واسه یه کار مهم میرم بیرون. باید برم. نه پسرم امروز نرو، حالت هنوز خوب نشده. خوبم ماما. من چی کار میکنی؟ حواست به خودت نیست، هنوز کاملا خوب نشدی. شورشو در آوردی. عمه جون. ها چی شده؟ عمه جون تیزی لبه این میز به پام خورد و پام زخم شده، درد میکنه. دخترم حواستو جمع کن دیگه، تو که بچه نیستی. چرا اینقدر اشتباه میکنی آخه؟ نمیتونم مامانه چی یادت داده. داداش ببخشید. بله. شما اینجا چی کار میکنید؟ منظورتون چیه؟ منظورم اینه که من این مغازه رو اجاره کرده بودم. اینجا مغازه منه. نه خیر آقا، این مغازه منه، من صاحب این مغازم. نه داداش، اینجا مغازه منه. من اینجا رو اجاره کردم، حتی قراردادشو نوشتم. باشه قراردادو نشونم بده. قرارداد دارم اما فعلا پیشم نیست، توی خونه است. اینجا مغازه من آقا. باشه قرارداد خودمو نشونت میدم. باشه نشون بده. بفرما نگاه کن. بده همینه. ببخشید. از کی بپرسم؟ ببخشید داداش. بله. اینجا خونه سرمده درسته؟ بله اینجا خونه سرمده. باشه. خب میدونی این سرمد کجاست؟ نه خیر نمیدونم. 3 روزی میشه که از این خونه رفته. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.